گوشی رو کج گذاشتی، درستش کن. نه بابا گوشی دیگه گذاشتم، اگه چیه؟ درستش کن، گوشی میدونی چند میلیونه، درستش کن. راست میگی، کج گذاشتم. کج گذاشتی کلا اینطوریه. هنوزم کجه. برو قشنگ پایین خم شو، تنظیمش کن. درسته؟ حالا خوبه، غنیمت. درستش کن. مگه چیه؟ مگه چیه؟ نمیبینی کلا کجه، کلا اجدابی خراب شد. خوب تنظیمش کن، 69 در 80ش کن. درست اینطوری. بیا برو اینجوری میذارن قالیچه رو. قبلا ترازش کرده بودم، صاف. برادر رو چیکارش کردی؟ مگه در اونطوری باز میکنن؟ اسکال احمق. در رو باز کردم دیگه، برای این پردهش اینطوری شد. درستش کن.